میدونستی ناف ستون سلامتیته؟ سرماخوردگی داری یه مقدار پنبه رو وردار، آغشته به الکل کن، بزن دور نافت، سرماخوردگیت کامل برطرف. اگر ککمک داری یا کبد چربه، یه مقدار روغن لیمو رو دور نافت بمال، کامل کبد چربتو لکای صورتت برطرف. اگر سردی رحم داری یا عفونت واژن داری، روغن نارگیل رو دور نافت بمال، ولی جهت عقربه های ساعت رو برعکس بمال. اگر بچت یبوست داره یا خشکی مزاج داره، روغن زیتون رو بمال دور نافت. اگر خشکی بینی داری یا سینوسات درد میکنه، روغن بنفشه رو بمال دور نافت. اگر گوشت درد میکنه یا گوشت صدا میده، روغن سیاه دونه رو بمال دور نافت. اگر سردردهای میگرنی داری یا اینکه عضلاتت درد میکنه، روغن گردو رو بمال دور نافت. هم برای معدت خوبه، هم واسه سردردت خوبه، هم عضلاتو آروم میکنه. اگر زانو درد داری، روغن کرچک رو بمال روی دور نافت.